شروین چی شده؟ گریه میکنی؟ شروین تو رو خدا بیا من از اینجا ببر. اینا حرف خودشونو میزنن. آیسان چی شده؟ شروین مامانم قول عقد من عارفو بهشون داده. بعد از پاتختی داداشم. شروین خواهشن یه کاری کن وگرنه قبل از این عقد خودمو میکشم. یه کاری کن شروین لطفا. تو همچین کاری نمی کنی. گوش میکنی چی میگم؟ خب پس من چی کار کنم؟ تو چی میخوای من عقد کنم؟ تو رو فراموش کنم؟ همه چی رو فراموش کنم؟ بی خودی عاشقت نشدم که فراموشم کنی. از حرفایی که زدی حس کردم هیچ اهمیتی برات ندارم. خب برای چی مامانتو نمیفرستی؟ برای چی باهاش نمیای خواستگاری؟ آیسان من درستش میکنم، تو قصه نخور. چه جوری؟ هر طور شده. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है. چی شده؟ نمیبینه خواهرت چه بی‌محلی میکنه؟ شاید دیگه حرفای من باورت بشه. برای چی اعصاب خودتو خورد میکنی؟ خواهرت داری با این قیافه گرفتنش مراسم منو خراب میکنه و بعد تو از اعصاب حرف میزنی. کسی اونو نمیبینه. تو حواست به خودت باشه، همه دارن نگامون میکنن. یه چیزی هست که تو داری از من مخفیش میکنی. میخوام ببینم تا کی میتونی مخفی نگه داری. چی شده؟ برای چی با این قیافه تو همینجا نشستی؟ مردم ببینن چی میگن؟ که عروسی تک پسرشونه خواهر قیافه گرفته؟ اینطوری نیست مامان، من خوشحالم. اگه خوشحالی به مردم نشون بده. نذار آبروی ما بره. چشم. خوبه؟ بابا این مادر و دختر یواشکی چی دارن به هم میگن؟ آخه چه حرفی به هم بزنیم؟ فقط داشتم دخترمو میدیدم. بابا من از این مادر شوهرای بدجنس نیستم. بعد از ازدواج هر وقت دلت خواست دخترتو ببینی یه دل سیرم نگاش کن، من هیچ مشکلی ندارم. یه جوری حرف میزنی انگار نمیشناسمت. اخلاقتو میدونم که بهت جواب مثبت دادم، چون دختر من عین گل حساسه. میدونم خیلی ازش مراقبت میکنی. ماشاءالله دخترت خیلی خوشگله. عروسمو چشم نزنن. مامان شماها تا حرف میزنین، من برم به مهمونا و بقیه سر بزنم. آره فقط زود برگرد، کلی حرف داریم که بهت بگیم. حتما. شروین این کارا چیه؟ زود بشین تو ماشین، بعد مامانم ببینتت. الان میخوای منو به مامانت نشون بدی؟ اگه بابام تو رو ببینه یه مصیبت دیگه میشه. اگه امروز مامانم نبینتت یه مصیبت بدتر به بار میاد. فقط بیا گوش کن. شروین مهریه
دیگه چقدره؟ 5 میلیون. اسم داماد؟ شروین سعادت. اسم عروس خانم؟ آیسان. اسم عروس آیسان قباده. خواهر این دختر کیه؟ شروین این کارا چیه؟ این دختره کیه؟ اسمش آیسانه. قبلا که بهتون گفته بودم. من دوستش دارم مامان. با همینم ازدواج میکنم. شروین چی داری میگه؟ شروین نمیفهمم این شوخیا چیه داری میکنی؟ این برنامه رو شما رو انداختی. شما شوخی میکنی مامان. منظور دختریه که تو با بی حیایی دستشو گرفتی و اومدی اینجا ها؟ چه فکری کردی؟ من اینو قبولش میکنم؟ مجبوری قبولش کنی مامان. شما مجبورم کردی همچین کاری بکنم. منو ببخش شروین. قبوله که این دختر رو دوست داری، ولی دخترای شریف اینطوری نیستن که دست پسر رو بگیرن و بیان. آخه برداشتی همچین دختری رو آوردی جای گلوی من. معلوم نیست از چه خانواده‌ایه، از چه قماشیه. اصلا خبر داری؟ این دیگه چه حرفیه؟ تو ساکت شو فرح. خودم خیلی خوب میدونم که باید چه درسایی رو به این جور دخترا بدم. بگو چقدر میخوای از زندگی شروین من بری بیرون ها؟ بگو چقدر؟ کوچکترین بیادبی با آیسان رو نمیتونم تحمل کنم مامان.